نوروز یکی از محبوب‌ترین و معروف‌ترین عیدهای ملی ما بوده. نیاگانمان آن را از عهد باستان جشن می‌گرفتند. پیدایش نوروز و دعوی پاچاهی جمشید نیز داده آن در عهد هخامنشیان و حکم عمه دار آمده به آیین ملی و جشنواره قوم آریایی تبدیل یافته است. نوروز شد و ما شاد خورم گشتیم، از رفتن بر جمله بیدن گشتیم. دیدیم و شنیدیم و صد مهنت و غم، آخر به گلی بهار همدم گشتیم. حالا خوانندگان وطنه برای جشن نوروز دلفروز دعوت میکنیم. برای این اگر شما راضی باشید یک مسابقه تشکیل میکنیم. مسابقه ما این شروع می شود. مثلا اول از طرف دختران روبای برق میبینیم که در این شب چی خواهیم میاید. مرحمت اول از شما. این یاره که من گل سمان بود دارم، این یاره که من گل سمان بود و بیرم، میرش به درون دل من بود و بیرم، میرش به درون دل من کرد مکان، این یاره که بی وفای من بود و بیرم. من سرسر یاره ها گذر میکردم، چینده گل کارون بغل میکردم، هر شیفتگی هم دهن متر میکردم، از یاره که بی وفا خزر میکردم. من سرقه شوم نگاری به پروار را، اون سرقد و گروزبند میرم را، من از غم و درد او جگر بیلیونم، اون شوید بناز قسمت شق خوشورا. سه برگه بگفت در زمین سبزه منم، بونفشه بگفت جوانی پرغم زمنم، صدبر بگفت لافی بهوده مزن، تاجی سری عاشقانی سرگشته منم. ای دختره که در قدی پست جانم، معلیمه شوی در تگی دست خانم، جمعه تگی را مرق مرق گردانم، ادرسی پر را بیافتم سرگردانم. من آف کشم دلی کبوتر سوزد، در سایه سنگ سنبولی تر سوزد، در خانه اگر به یاد او ناله کنون، از ناله من برگی صنوبر سوزد. ای دلبری جان بیا که نوروز آمد، ای دلبری جان بیا که نوروز آمد، نوروزی بهاری عالم افروز آمد، بلبل نشسته در شاخه گل با صوت نوای عالم افروز آمد. یک دسته گل زینا بهاری منی تو، یک دسته گل شکوه پزاری منی تو، یک شاخه ارغوانی از دسته گل، یک دسته گل در انتظار منی تو.
بشینم یادی گلی لاله کنم، در باغ درام یادی تو را ناله کنم، در کنج لحد اگر به یادی منی بوی تو رسد گور و کفم پاره کنم. ای یارکی جان مثل من زار شوی، مانند دلم خسته و افگار شوی، حقه که زدی راست میانی جگرم، بر جگر خود زنی خبردار شوی. گلی نوروزی چیدی خیالی برگی چکری نکن، از این بچه ایزم بیروچی نوشکری مکن، نوشکری نکن که خوار میشه و این بچه ایزم بیروچی زار میشه. بالا میروی من در گلی لاله بیو، در ساغتی $100 پیچانده بیو، در ساغتی $100 پیچانده نشد این دختر جانبی رفتن دادن. این یارکی ما کار کدای در روز نوروزی میکن ببرم شهر ایادم یک روزی یکی تا آخری جشن بکنه آشتی ای دخترک ایت بانازاد مرا کشتی. یک گل از گلشن باغ جهان گم کرده ام، بلبلی مستم که راهی بستان گم کرده ام، غنچه‌ای نشناخته ام افتاده دور از هر چمن، زان بگیرم دوستان نام و نشان گم کرده ام. گرچه من یاره ندارم یاری کس در کار نیست، نامی زیبایی کسی بهری هوس در کار نیست، از برای ناموسم قصری زبردست ساختم، بعد قصری پادشاهی بلهوس در کار نیست. خوشدار شدم و دختری خوشدار کن خوشدار دخترو اکنون شرط شما اجرا شد، نوبت شرط ما همین است، رقص در اجرای هر دو گروه. Hey, I'm going to watch the music. I'm going to go to the ای فلک مرو نکش مو نوجوانه نشدی دیده مونه شادمانه بیرو از کوچه‌ای پیران گذر کن که روزی می شود ما خود روان
که روزی می شود ما خود روانیم. شجاعتی ما آواز دار از مهنت و رنگی هزار شجاعتی ما آواز دار نوروزی عالم دررسید با باید تو مرحمه خوش روزی عالم دررسید با باید تو مرحمه سلامت باشه. دختران اکنون شرط این است چه خیلی به همگان معلوم است نوروز را در تمام دنیا جشن میگیرند. اکنون ما مهارت شما رو ببینیم با چند زبان تبریک کردن رو تعامل. دوستان عزیز، به همه شما معلوم است که نوروز عجم را در بین بیشتری فارسی زبان ها جشن گرفته می شود و به همین خاطر من هم روز نوروز عجم را به همه شما از صمیم قلب از نام تمام خوانندگان تبریک و مبارکباد نموده برایتان قوه‌های بلندترین زندگی را تمنا دارم. همیشه مثل ارچه‌های درواز سرسبز و خرم باشید. تشکر زیاد و شما نوروز هم مبارک باشد. Navruz is a main holiday in Tajikistan. It is a spring holiday. Our people held Navruz on the 21st and the 22nd of March. Navruz is a national holiday. Happy Navruz. Thank you very much. Navruz, перенесенный праздник и начало года. В этот день забиваются все обиды, прекращаются ссоры. Это веселый и радостный праздник. В кишлаках дети и молодежи ходят по дворам, поют песни о весне и дарят цветы, поздравляя друг друга с праздником. И я тоже от имени коллектива школы поздравляю вас, дорогие гости. Поздравляю вас с праздником весны. Желаю вам счастья, надежды и любви. Спасибо. Նավնիհոլան, և խուր կիղ շամոլան, նոր մեսկիջին մալոլան, շոգում բահոր մուբորան. فقط مردمی میمان دوست دراز استمع از نام خود از نام اهل مکتب تبریک کنم. خواهیم از خداوند اینکه فوق وقت خوشت خورسندت خانه و بادت سربلندت باید. یکم سال آینده دیده زید سال گذشته لکت شاگون بهار مبارک.
بچه ها اکنون شرط شما اجرا شد. شرطی از طرف دختران پیشنهاد میگردیده قرائت شعر در اجرای بچه ها. حالا میبینیم که مهارت شما در قرائت شعر در وصف نوروز تا چند درجه است. گلها را به شش قطار در فصل بهار، دنیا را به یک قرار کی میبینیم. بهار آمد، بهار آمد، به دهقان وقت کشت و کار آمد، بهار لارزار آمد. نوروز شهرت کیان می آید، نوروز شهرت کیان می آید، پیر اسم همواره جوان می آید، با جام جم رکل گران می آید، از بزم شکوه آریان می آید. نوروز شد و شادم، از بند غم آزادم، یک سله و یک جامه نوروزی به استادم. دختران اکنون شرط شما اجرا شد. نوبت شرط ما. شرط ما این است: سرود یکه در جای دختران.
24 راهی دختران سلام مرادی صفا بخشنده و صلح و امانی خوشا نوروز نیروی طبیعت بگردید گلفشان و شادمانی سحر شد صبح دم شد لاله سرزد بنفشه خیمه در کوه و کمر زد گلی ساسن بیراب خاک بسر کن که نرگیس تاج سلطانی بسر کرد این رقص یکه در روی خواننده 38 سعیده اسرار و نوروزی نوروز آماچو
بیا نوروز بیا پیراهن گل بیا خورشید نوری دامن گل بیا ای شاهنشاه جهان بیا ای گلشن این چمن گل اکنون سرنده خوش‌آواز خواننده سنگ هشت رمشب سفرعلی و تمام سلام شما مرحبا
Thank you.